درد بی‌درمان جوامع امروز. بیش از 6.5 میلیون دیابتی در ایران داریم. با فعال کردن سیستم ترمیم بدن میشه این بیماری را درمان و کنترلش کرد. سلام، فرشته اسفیدانی هستم، پژوهشگر و مشاور بین‌المللی سبک زندگی سالم. دیابت خیلی ها درگیرش هستن. آمار 6.5 میلیونی دیابت در ایران که خیلی از اینها در نهایت منجر به قطع دست و پا میشه. 2 تا نظریه قطعی وجود داره. 1. ضعف کبد باعث بیماری دیابت میشه. 2. همه عواملی که کمک میکنن ضعف کبد به وجود بیاد یا باعث ضعف کبد میشن. کبد بزرگترین غده بدن هست. وقتی که دچار مشکل میشه، غدد زیردست هم با مشکل مواجه میشن. چرا؟ اینکه وقتی رئیس مریض میشه، زیردستا هم نمیتونن کار خودشون رو درست انجام میدن و یکی از اون غدد زیردست لوزالمعده یا غده پانکراس هستش که مسئول ترشح انسولینه. انسولین نقشش چیه؟ انسولین مثل کلیدی میمونه که درو باز میکنه تا قند بتونه وارد سلول بشه. پس مهمه بپردازیم به عواملی که باعث ضعف کبد میشن. مهمترین مورد اضطراب و استرس هست. هممون میدونیم اضطراب و استرس بده، اما باز هم خیلی وقتا با افتخار میگیم این که دیگه درمانی براش نیست، این که دیگه راهکاری براش وجود نداره. تحقیقی انجام دادن در رابطه با کسانی که دیابت داشتن. 240 نفر بیمار رو تحت نظر گرفتن و بعد از کندوکاش، پژوهش‌ها، تحقیقات به این نتیجه رسیدن افرادی که مرتب در گذشته هستن در نهایت گرفتار دیابت شدن. این چه تأثیری میتونه داشته باشه؟ تو گذشته موندن انرژی زیادی رو از فرد میگیره و همون استرس دائمی، خود سرزنش کردن باعث میشه غدد بدن ما نتونن کار خودشون رو درست انجام بدن، کبد ضعیف بشه و در نتیجه ضعف کبد بدن اسیدی و سرد میشه. در محیط خون اسیدی و سرد آنزیم ها و هورمون ها نمیتونن کار خودشون رو درست انجام بدن. بازنگری داشته باشیم و خودمون رو ریکاوری کنیم. تکنیک ها رو یاد بگیریم که چطور زمانی که استرس داریم به خودمون مسلط باشیم. گاهی وقتا وقتی به گذشته فکر میکنیم میبینیم اون موضوعی که باعث اضطراب و ناراحتی ما شده کاملا از بین رفته، موضوع کم رنگ شده، اما عوارضی که به جسم فرد گذاشته سالیان سالی که باش همراهه. کلام بزرگان سلامتی تاجیه به سر افراد سالم که فقط بیماران اونو میبینن. پس ببینیم چی رو داریم با چی عوضش میکنیم، واقعا ببینیم ارزشش رو داره که ما سلامتی اونو به خطر بندازیم. عامل دوم که بسیار مهمه و مادر بیماری ها هست یبوسته. در نتیجه یبوست سموم دوباره بازجذب میشن و اینجا کار کبد 2 برابر میشه. بخشی از اون سموم که با دفع میشده دفع نشده، وارد جریان خون شده و کبد باید چندین برابر زحمت بکشه تا بتونه خنثی کنه. مورد سوم استفاده از مواد غذایی که شکر سفید دارن، چه به صورت آشکار و چه به صورت پنهان یا به اصطلاح گفتنی قندهای راستگرا مسئول دیابت هستن. آنالیز کردن قندهای مصنوعی برای بدن سخت هست، ضمن که لحظاتی سیستم دفاعی بدن ما رو به کما میبره. پس بازنگری داشته باشیم در مورد استفاده از قندهای سفید و کلا شکر سفید. میتونید ویدیوی شکر سفید رو ببینید و اطلاعات تکمیل‌تر رو از اونجا داشته باشید. مورد بعدی تنظیم نبودن ساعت بیولوژیک بدن. روزها خواب و شبها بیدار. این کار نظم بدن رو به هم میریزه. یادمون باشه این خیلی خیلی مهمه برای درمان بیماری ها. این یعنی تغییر درست در لایف استایل. از ساعت 10 شب تا 2 بامداد زمان سمزدایی کبد هستش. اگه ساعاتی در این تایم و خواب عمیق نباشیم کبد نمیتونه خودش رو بازسازی کنه. کلاً خواب شب برای ریکاوری و بازسازی بدن هست. اگه همین یک کار رو بتونیم تو زندگیمون اجرایش کنیم از خیلی از مشکلات پیشگیری کردیم، ضمن اینکه سیستم ترمیم بدن خودمون فعال کردیم. سیستم ترمیم بدن همون چیزی هست که اگه بهش فرصت بدیم، زمان بدیم و
صبر داشته باشیم، قطعا این سیستم بسیار هوشمنده و میتونه خودشو بازسازی کنه. دقیقا وقتی که فرد خواب هست، این سیستم توی بدن بازنگری انجام میده، ببینه کجا بافتی آسیب دیده، کجا سمی انباشته شده، اونو پاک میکنه و کلا برای پاکسازی بدن هست. شرطش هم همون فرصت دادنه. تحقیقات نشون داده 1.5 ساعت قبل از طلوع آفتاب یک تایم خیلی به خصوصی هست که انرژی های کیهانی در رفت آمد هستن و کسانی که توی این تایم حداقل بخشیشو بیدار هستن میتونن از این انرژی ها استفاده کنن برای سمزدایی بدنشون و به دست آوردن سلامتیشون. مخصوصا اگه دیابتی هستید این کار رو حتما امتحان کنید. ورزش نکردن و تحرک نداشتن هم از عوامل بعدی مبتلا شدن به دیابت هست. اما قبل اینکه بپردازیم به درمان‌های تکمیلی، لایک یادتون نره. این موضوع خیلی مهم هستش. لایک شما هم این ویدیو رو به افراد بیشتری یوتیوب نشون میده و باعث آرامش و آگاهی خیلی ها ممکنه باشه. درمان: 1. استفاده کنیم از ورزش و پیاده روی. روزانه 20 دقیقه پیاده روی به صورت روتین و مرتب میتونه 15 واحد قند خون بیاره پایین. بیمارانی که با استفاده از همین روش آروم آروم داروهاشون گذاشتن کنار و بیماریشون رو کاملا کنترل کردن. 2. یک فرد دیابتی باید استفاده کنه از عسل. خیلی ها این مورد رو نگرانی بابتش دارن و یک ترسی دارن از اینکه عسل استفاده کنن. عسل کنار و عسل هایی که طبیعی هستن مورد انتخاب خوبی هستن برای افراد دیابتی. ممکنه در ابتدای شروع قندتون نوسان مقداری داشته باشه، یه خورده بالاتر بره، اما نگران نباشید. فرد دیابتی لازم عسل براش، چون گاهی وقتا ممکنه که افت قند خون پیدا کنه. افت قند خون خیلی مهمتر از بالا رفتن قند خونه. افت قند خون ممکنه منجر به کما بشه و عسل هم چون برای جذب و برای اینکه وارد جریان خون بشه و مورد استفاده سلول ها قرار بگیره نیاز به انسولین نداره. پس بهترین انتخاب میتونه برای افراد دیابتی باشه. مورد سوم درمان افراد دیابتی: یک سری غذاها هستن که حکم دارو رو دارن. یعنی ما میتونیم یه سری غذاها رو استفاده کنیم که هم دارو میتونن باشن و هم درمان میتونن باشن. حتما لوبیای چشم بلبلی استفاده کنید در هفته چند بار به صورت خوراک. برنج قهوه‌ای اون سبوسه و اون لایه دومش هم میتونه دیابت رو درمان کنه، هم کمبودهای بدن افراد دیابتی رو جبران کنه و هم که رفع یبوست براتون انجام بده. حتما دوستان دیابتی استفاده کنید از بامیه، کدو حلوایی، کدو خورشتی، کدو سبز اصطلاحاً بهش گفته میشه. بامیه رو یک روش استفاده داره، ما بارها اینو تست زدیم، خیلی اثراتش مثبت بوده. میزان قابل توجه قند خون آورده پایین‌تر. یه مقدار شما بامیه رو امروز هر تایم ساعتی که گذاشتین داخل آب، اصطلاحاً خیس بخوره، یه ظرفی بزنین روش و فردا همون تایم صافش کنید و آبش رو میل کنید. این خیلی سریع قند خونتون رو میاره پایین. اما حواستون باشه به قند خونتون، نه اینکه وسواس داشته باشین، چون این موارد غذایی که شما استفاده کنین و مواردی که دارین به کار میبرین قند خون میاره پایین‌تر و این منجر به افت قند خون نشه. آروم آروم میتونین در کنارش داروهاتون رو دوزش رو بیاریم پایین‌تر. ما به هیچ کس توصیه نمی‌کنیم داروهاشو قطع کنه. این میتونه به مرور زمان و با اون تستایی که فرد انجام میده نه در حد وسواس، چون وقتی وسواس کنه قند خون دنبال میکنید این بدتر باعث افزایش قند خون میشه. میخوام از آش جوی مخصوص براتون بگم که مخصوص دیابتی هاست و در هفته چند بار باید ازش استفاده کنید. تشکیل شده مقداری جو، زرشک، یه قاشق روغن زیتون و آلو بخارا، سبزی شنبلیله و خرفه. حتما داخلش بریزید و بذارید غذاتون جا بیفته. غلات سبوسدار رو حتما استفاده کنید. یعنی ما باید پرهیز کامل داشته باشیم که البته من بهتر بود اینو تو بخش ممنوعات غذایی بهتون میگفتم. باعث میشه نشاسته این غذا کالریش تبدیل به قند میشه. یعنی یک بشقاب شما پلویی که دارین استفاده میکنید به شدت میتونه قند خون شما رو بالاتر ببره. به همین خاطر بهتون توصیه میکنیم از غلات سبوسدار در حد نیازتون، نه در حد افراط و زیاده روی استفاده کنید. نون جو میتونه بهترین انتخاب برای شما عزیزان باشه. هر وعده که میل داشتید نون بخورید حتما نون جوی سبوسدار باشه.
حتما سالاد مخصوص رو تو یک وعده از غذاهاتون بگنجونید. میتونید ناهارتون باشه یا اینکه شامتون باشه. سالاد مخصوص رو وارد سایت خانه احسان بشید، از قسمت مقالات سرچ کنید و طرز درست کردنش رو یاد بگیرید. تمام نیازهای بدنتون برآورده میکنه و شما رو بی‌نیاز میکنه از استفاده از انواع مکمل ها و مینرال ها. فرمولی که خیلی عالی دیابت رو کنترل میکنه، ضمن اینکه باعث تقویت قلبتون میشه و گرفتگی های بدن باز میکنه. چرا؟ اینکه دیابت یک نوع گرفتگی تو بدن هست، یک نوع عدم تعادل هست. این فرمول به شما خیلی کمک میکنه. شما یه به رو در نظر بگیرید، دونه های داخلش رو در بیارید و اجازه بدید داخل سرکه پخته بشه. سرکه سیب انتخاب درستری هستش، طبیعی باشه. به چه میزان؟ اینقدری که سرکه روی بهو بپوشونه. زمانی که پخته شد با پشت قاشق خوب لهش کنید، نرم بشه و صبح و شب میتونید 1-2 تا قاشق از این بهسین رو بخورید. این فرمول خوبی هست و افراد زیادی دارن ازش استفاده میکنن. در صورتی که دسترسی به به تازه نداشتید، میتونید از به خشک شده یا اینکه کدو سبز استفاده کنید. این فرمول خوبی هست، مناسبه برای افراد دیابتی. دوستان، نکته پایانی این ویدیو خیلی اهمیت داره برای عزیزانی که نگران زخم‌های دیابتیشون هستن. ما تجربه تو این مورد خیلی داشتیم. کسانی که نگران زخم‌های دیابتیشون بودن با استفاده از زیرانداز نمدی مشکلشون حل شده. یعنی دیابتی بوده که با کوچکترین چیزی وقتی پاشون به یه جای برخورد می‌کرده خیلی زود دچار زخم می‌شده و عفونت براشون به وجود میومده. وقتی زیراندازشون رو عوض کردن یا اینکه کفپوش خونشون رو از نمد کردن، این مشکلشون حل شده و ایشون میگفتن من با عشق این موضوع رو برای همه تعریف میکنم و بهشون پیشنهاد میکنم اگه دیابتی هستن از این روش درمانی استفاده کنن. اگه تا این لحظه عضو چنل ما نیستید، ما رو سابسکرایب کنید و ویدیوهای ما رو ببینید. ما با پرداختن به علت بیماری ها بسیار موفق عمل کردیم. همیشه سالم و سلامت باشید.